حالا یک چیزی که در مورد کریستوفل سیمبل بد نیست بدونیم اینه که اگه این K باشه این IJ باشه این فرق نمیکنه که K باشه و این JI باشه، هیچ تأثیری نداره. چرا؟ چون J و I رو تغییر بکنیم تغییر نمیکنه، سیمتریکه. خب چرا اینجوره؟ میتونیم خیلی راحت ثابتش هم بکنیم. اجازه بدیم اونم ثابت بکنیم. مگه الان تعریف نکردیم که اونجا رو بنویسم؟ به جای میتونم بنویسم چی؟ روند R I به روند X J درسته؟ E K درسته؟ گاما K I J خب من میتونم اینجوری بنویسم. میتونم بنویسم روند R I به روند XJ من فکر کنم اشتباه نوشتم. روند R به هم اشتباه میگم که یه چیزیش لنگه E I به روند X. آره دیگه درست، اصلا تعریفش روند E از E ها مشتق میگیریم. حالا درسته. خب حالا اگه دقت بکنید من میتونم بنویسم روند XJ EK به جای این EI میتونم بنویسم روند R به روند XI. درسته؟ حالا شد. خب این هم ساده تر، یکی سر جاش میمونه، هیچ کاری ندارم. این میشه روند 2 R به روند XJ X روند XI. درسته؟ این میاد چیز؟ روند XI روند این هم به این همه چیز روند 2. خب ما میدونیم که در کلکولس میتونیم جای این دوتا رو عوض بکنیم، هیچ تأثیر نمیکنه. این که در اینجا بنویسم، پس من میتونم اینو بنویسم روند 2 R روند XI روند XJ. این EK هم سر جای خودش، جای این دوتا رو عوض کردم. میتونیم ترکیب مشتق مهم نیست. درسته؟ میدونیم این میشه چی؟ من دوباره اینو بنویسم روند به روند XI، اینو بنویسم روند R به روند XJ در EK. درست؟ قبوله؟ همه اینی هم کلا در راه یادون باشه، من یادم بنویسم نفهم بنویسم. حالا اینو میذارم سر جاش، روند به روند XI. این میشه چی حالا؟ روند R به روند XJ میشه EJ. درسته؟ پس می‌نویسم روند EJ. خب حالا دیگه نمیذارم در EK. خب طبق تعریف این نسبت به این خب EJ به چیز باید بنویسم. اگه گاما IJ هست IJ درسته؟ پس این میشه چیه؟ گاما JI درسته؟ چون ببین I صورت J مخرج، حالا برعکس اینجا J صورت I مخرجه، پس مثلا JI که هم سر جای خودش. پس ببینیم که IJ و JI جاشو عوض بکنیم هیچ تغییری نمیکنه، سیمتریک است. این هم خیلی مهمه چون ازش استفاده خواهیم کردن در صحبتمون. خب من هنوز ثابت نکردم که مشتق EI تانسور نیست، ادعا کردم فقط بر اساس چی؟ بر اساس اینکه کریستوفل سیمبولی که نوشتیم گفتیم اسمش سیمبل تانسور است، ولی ثابت خواهیم کرد نگران نباشید. حالا این کریستوفل سیمبل رو قبلا آشنا بودیم باهاش، یادتون هست؟ کجا؟ همون جلسات اولیه که وقتی که سقوط آزاد رو مطالعه می‌کردیم گفتیم که سقوط آزاد مثل چیه؟ مثل فلت سپیس تایمه و اینکه چیه؟
گرانشی رو حس نمیکنه. خب اصل اکویوالنس اینا. اونجا چی به دست آوردیم؟ اونجا این رابطه رو به دست آوردیم. D2x حالا روند 2x اگه یادتون باشه می نویسم، شما یاد آورید روند تاو 2 علاوه گاما، یادتون هست اونجا نوشتیم گاما الفا بتا روند x، این هم هست میو، روند x الفا، روند تاو، روند x بیتا، روند تاو مساوی 0. یادتون هست؟ اینو نوشتیم برای چی؟ صوت آزاد. وقتی که ما مطالعه میکنیم خودش مطالعه کنید که مختصات x گفتیم d2x به d2 مساوی 0، ولی ما مطالعهش بکنیم چی؟ معادله، این معادله ژئودزیک درسته؟ این معادله ژئودزیک برای صوت آزاد بود. ژئودزیک برای صوت فری فال بود. یادتون هست؟ اونجا ما اینو نوشتیم ها، و اونجا دیدید که چه مفهومی داره بر حسب مشتق‌ها نوشتیم. الان اینو ارتباط خواهم داد با اون، ولی این همون الان دیگه مفهوم عمیقی رو درک میکنیم. درسته؟ الان لحظه ای که دیگه میدونیم این گاما چی هست. تعریف کردیم گاما چیه؟ گاما مشتق این هست نسبت به کوردینیت های ما. خب اجازه بدید من بیام دوباره برگردم به اون منحنی. میخوام ربط بدم این صحبتمون رو. بعد نیست، خوش خواهد بود. اونجا به طور کلی صحبت میکردیم، الان دیگه ریشه‌ای داریم صحبت میکنیم. دیگه فرض کنیم که این کورد موجودی که داره حرکت میکنه روی ژئودزیکش، ها در این لحظه یه بردار اینجاست. حالا این بردار شما میتونید هر برداری که دوست دارید در نظر بگیرید، مماس به این باشه یا نباشه. مثلا بردار گرانش اونجا باشه، ها جی اونجا باشه، ها یا یه بردار مماس بر این باشه. بخوایم مطالعه بکنیم در مختصاتی که من اینجا دارم x1 و x2 و e1 و e2، خب این بردار اسمشو بذارید مثلا بردار t یا بردار v، ممکنه تبدیلش بکنیم به سرعت، که این تابعی است از s، چون منحنی ما تابعی پارامتراژ شده با s. خب v که خودش خود v s چه تانسور، هیچ جای شکی نیست، بردار دیگه تانسور رنگ 1. مشتق این چی نسبت به s؟ تانسوره یا تانسور نیست؟ بهشون خواهیم داد که تانسور نیست، ولی فعلا مهم نیست. میخوام مشتق این ما مطالعه کنم. این میشه چی؟ میتونم بنویسم d به ds در مختصاتی که ما مطالعه میکنیم، بنویسم vi ei، چون این برای اون شخص معنی داره که داره در اون مسیر میره، اون موجود. از نظر ما بخوایم مطالعه کنیم در کوردینیت ما، این vs من vi چی؟ ضرب داخلی در ای هست. خب من الان از نسبت به ds باید مشتق بگیرم. خب این میشه مشتق اولی در دومی و دومی در اولی، پس میشه d vi به ds ای علاوه vi سر جاش میمونه، مشتق دومی d ای به ds. درسته؟ ای به ds. حالا با این کاری نداره چون مشکلی نداریم. وی آی ما مشخص، تعریفش میدونیم چیه، اس من مشخص، ای آی، ولی اون طرف دی ای آی به دی اس دارم. اینو من نمیتونم تعریف بکنم چون من تعریف کردم دی ای آی به دی اکس دارم بر حسب چی؟ کریستوفل سیمبول. خب پس من اینو میتونم بنویسم، اینجا بنویسم. پس اولی رو می‌نویسم دی وی آی به دی اس دی آی علاوه وی آی میمونه سر جاش. به جای دی ای آی به دی اس می نویسم روند ای آی به روند اس، ببخشید
روند x مثلا k، خب روند xk به روند s، درسته؟ این دو تا با هم حذف میشه دیگه. آخر راحت میتونم این کارو بکنم. حالا روند EI به روند XK، روند EI به روند XK، ببین خودشو نشون داد. کریستوفل سیمبل به جاش می‌نویسم چی؟ پس به جای این می‌نویسم کریستوفل سیمبل IK، درسته؟ صورت I داره، مخرج اندیسش چیه؟ حالا اینجا مثلا یه ضریب میذارم، مثلا فعلا من می‌نویسم M، دلتون بخواد. خب ضرب در چی؟ ضرب در E کریستوفل سیمبل، ضرب در E M. به جای این من اینو میذاشتم، نه برعکسه، E M، این درسته. M با M بره دیگه، چرا من بالا نوشتم نمیدونم. این تعریفی نیست، این برعکسه. من به جای روند E I به روند XK میشم این اینورس چیز این میشه دیگه، کواریانت این میشه اینجا، درسته؟ تعریفش هم که قبلا کردیم، درسته؟ پس من این رابطه الان تبدیل میشه به این حالت. رابطه هم ساده تر میشه. رو پاکی میکنم، میشه DVEI DS EI به علاوه VI، این میشه گاما M I K E M، میشه این ضرب در روند X K روند S. درست شد؟ خب خیلی جالبه. الان دقت بکنید چیز جالبی به دست آوردیم. وقتی که طرف مثلا S فرض کنید که زمان باشه، proper time باشه فرضاً، اون موقع dv به ds میشه چی؟ v هم مماس به این باشه فرض کنید. اگه مماس باشه این سرعتشه، درسته؟ میشه vt. حالا اگه به t دوباره مشتق بگیرم میشه چی؟ شتاب. پس این شتابه. اگه s زمان باشه این شتاب، درسته؟ این طرف در سقوط آزاد این چیه؟ صفر اگه این تا باشه، درسته؟ حالا پس بنابراین ما اومدیم مسیر حرکت اونو که معادله ژئودزیک باشه الان به دست آوردیم. همونجوری که قبلا گفته بودیم که در معادله ژئودزیک کریستوفل سیمبل نقش بازی میکنه، روی خودش نشون داد. این بابت چیه؟ بابت اینه که از این نقطه به این نقطه به این نقطه که حرکت میکنه ای ها تغییر میکنه، درسته؟ و تغییر ای هست که به من چیه؟ اسمشو گذاشتیم چیه؟ کریستوفل سیمبل. این با این چه ارتباطی داره؟ خب خیلی ساده است. بیاید یه کار بکنیم. بیایید فرض کنیم که اینجا وقتی که راجع به زمان آوردیم دیگه، فرض کنیم که وی من تابعی از زمان باشه، این اس من ت باشه، تاو باشه. اس من اگه تاو باشه اون موقع میشه چی؟ میشه دی وی آی دی تاو ای آی. به علاوه این میشه چی؟ وی آی، این سر جاش بذارم بمونه ام آی کی، این هم سر جاش میذارم میمونه، این هم می‌نویسه دی اکس کی به دی تاو، درسته؟ ولی خود وی آی چیه؟ وی آی دی اکس به تی به دی تی، سرعت دیگه، درسته؟ پس به جای وی آی من می‌نویسم دی اکس آی به دی تاو، درسته؟ اگه وی آی من بنویسم دی اکس آی به دی تاو، درسته؟ سرعت دیگه. میخوام از این به اینجا برم، چون اینجا اس من تاو هست دیگه، تاو گذاشتیم. به جای وی آی میشم دی اکس آی به دی تاو. این میشه چی؟ دو بار از وی آی مشتق، از اکس آی مشتق میشه. پس به جای من میتونم بنویسم چی؟
دی 2 اکس آی به دی تاو 2. درسته؟ به جای این چی؟ به جای اینم می نویسم دی اکس آی به جای این می نویسم چی؟ دی اکس آی به دی تاو. پس این اینجا پاک میکنه. می نویسم دی اکس آی به دی تاو. درسته؟ اینم پاک کنم که جا باشه. خب و چون در مورد سرعت داریم صحبت میکنیم، اگه سقوط آزاد باشه شتابی نداره. درسته؟ این در حقیقت هست چی؟ دی 2 و ها که تابعی از تاو هست الان به دی تاو 2 به دی تاو. این میشه چی؟ دی و به دی تاو. این میشه چی؟ این میشه شتاب. درسته؟ اکسلریشن. خب بردار اکسلریشن. این بردار اکسلریشن. درسته؟ مساوی این باشه. خب بردار اکسلریشن در فضا سه تا، در فضای سه بعدی، دو بعدی باشه دو تا در فضای سه بعدی. پس میوی من در فضای دو بعدی دو تا بعد داره. یک دو. این میوی من. درسته؟ دو تا بعد داره دیگه. پس نه. اگه دو بعد باشه این آی من دو تا بعد داره. سه بعد باشه سه تا بعد داره. پس میشه. خب در سقوط آزاد این چیه؟ صفره. برای کسی که سقوط آزاده این اصلا دیگه شتابی حس نمی‌کنه که. درسته؟ گرانشی هست جی صفره. ها موقعی طرف وارد میشه صفر. ها پس چیزی رو پاکش بکنم میشه صفر. حالا اینو با این مقایسه بکنید. این همینه، اینم همینه. درسته؟ فقط یه ای آی اینجا دارم، یه دونه ای ام اینجا دارم. درسته؟ اسمش رو میتونم عوض بکنم. ها میتونم بیام بگم که دوتاشم ای به یه اسم زدم ای ام گاما ام. خب این یه کار میکنم، هیچ تأثیری نداره. به جای ام می نویسم میو، اینم می نویسم میو. درسته؟ دی میو. اینجا هم اینا تکرار میشن با هم دیگه. درسته؟ انیشتین سامبلیشنه. به جای اینکه آی بذارم اسمشه، اصلا جدا از این در نظر بگیریم، این آی نیست، یادتون باشه اسم شمارنده هست. خب در این ترم چرا؟ چون انیشتین سامبلیشن روش انجام میگیره. درسته؟ پس به جای این من میتونم بنویسم، هیچ فرق نمیکنه اگه به جای این بنویسم میو، به جای این بنویسم چی؟ میو. هیچ تغییر نمیکنه. حالا همین این ای میو هست، همین اون ای میو هست. خب مساوی صفر. اینو من ای میو ها رو میکشم بیرون، می‌نویسم ای میو. درسته؟ دی 2 ایکس میو دی تاو 2 به علاوه گاما به جای آی کی هم میتونم بنویسم آلفا بتا. آی رو میذارم آلفا، این میشه آلفا. کی رو میذارم بیتا، اینم میشه بیتا چون شمارنده. خب این رابطه با اون رابطه دقیقاً یک. خب باید خیلی خوشحال بشید که دقیقاً همون رابطه رو به دست آوردیم که قبلا به دست آورده بودیم، ولی الان بر اساس چی؟ بر اساس کواریانت پیسا تعریفش که شروع کردیم اومدیم از اونجا اینو به دست آوردیم. و الان این رابطه‌ای که ما داریم اینجا، این رابطه خیلی کاملتر از اون رابطه هست. این رابطه از اون رابطه خیلی کاملتر هست. خیلی اینم هست. خب این میگه که این معادله من برای مثلا در فضای سه بعدی سه تا معادله هست. یکی برای x1، یکی برای x2 هست، یکی برای x3 هست. درسته؟ شتاب من چند تا مؤلفه داره؟ سه تا مؤلفه داره. x1 x2 است در فضای سه. شتاب داره. خب ولی من هنوز ثابت نکردم که این کریستوفل سیمبل تنسور نیست و هنوز ثابت نکردم که حتی مشتق کواریانت بیسیس ها هم تنسور نیست، ولی بهش خواهیم رسید. نه خواهیم رسید برای جلسه بعد. جلسه بعد یه بحث جدیدی رو شروع خواهیم کرد، خیلی مهم، بسیار مهم، بسیار بسیار مهم. امروز اساسا میخواستم با اینا آشنا بشیم. یکی هم مفهوم کریستوفل سیمبل،
مفهوم کریستوفل سیمبل یعنی تغییر کردن چی؟ تغییر کردن ای آی ها، درسته؟ در منیفولد. اگه ای آی تغییر نکنه مثل چی؟ مثل کارتزیان کوردینیت ای آی تغییر میکنه؟ نه. بنابراین کریستوفل سیمبل شما چیه؟ صفر. تمام کامپوننت های کریستوفل سیمبل شما صفر در کارتزیان کوردینیت ها، درسته؟ پس در جایی که گراویتی نباشه میتونیم چی؟ تبدیل بکنیم به چیزمونو، کوردینیتمونو تبدیل بکنیم به کارتزیان، درسته؟ اون موقع چیه؟ ما کریستوفل سیمبل های ما چیه؟ باید ناپدید بشه وقتی تبدیل کردیم به کارتزیان. خیلی حالا بیاییم سراغ کریستوفل سیمبل دوباره یه بحثی راجع به کریستوفل سیمبل بکنیم، این جلسه تموم بکنیم تا جلسه بعد برسیم به مشتق‌ها و نشون بدیم که تانسور هست نیست و اگه نیست چیکار باید بکنیم، که میگیم نیست، فعلا ادعا میکنیم نیست ولی ما هم تانسورش بکنیم. حالا بیایم سراغ فعلا هنوز تموم نشدیم در مورد کریستوفل سیمبل. کریستوفل سیمبل که بشه K I J که I J هم تغییرش میتونم بدم جابجاش کنم، مهم نیست. اینجوری خود دردسره من بنویسم روند ای آی به روند ایکس کی اینا. ما با این کار نمی‌کنیم که اساساً اون چیزی که ما بعداً استفاده می‌کنیم چیه؟ متریکه. بنابراین بهتره که ما اینو بر حسب متریک بنویسیم. یادتون هست هی من تکرار کردم، استرس داشتم روش، استرس داشتم نمی‌باشید من نه که من استرس دارم، من معمولا آدم نیستم که استرس داشته باشم. پوزکلوفتر از من. استرس یعنی تاکید کردن. تاکید داشتم روی بحث متریکا، یعنی هر چی که ما داریم باید بر اساس متریک صحبت کنیم. بنابراین بهتره اینو ما بر اساس متریک بنویسیم. حالا میتونیم بنویسیم یا نه؟ اگه بتونیم بنویسیم خیال ما راحت میشه، چون بازم دیگه لازم نیست غیر از متریک ما چیزی رو بریم مطالعه بکنیم. متریک هم که ساده است. حاصل ضرب چیه؟ حاصل ضرب کواریانت بیسیس های ما هست. حالا بریم سراغ. خب شما بیایید متریکمون رو فرض کنید که هست جی آی جی. و بیایید مشتق اینو مطالعه بکنیم. چرا مشتق اینو مطالعه میکنم؟ ممکنه بپرسید. دلیلش خیلی واضحه. این چیه؟ این اساساً مشتق ای آی هست. حالا من متریک صحبت کنم، متریک چیزی نیست. حاصل ضرب ای آی ضرب در چی؟ یه ای آی دیگه. بنابراین به جای اینکه مشتق یه دونه ای آی رو مطالعه کنم، مشتق ای آی ضرب در مثلا ای جی رو مطالعه میکنم. خب خیلی طبیعیه که آدم راجع بهش فکر کنه که مشتق این چی میشه. خب مشتق این میشه چی؟ میشه روند به روند xk ای آی ای جی. درست؟ خب این دو تا چیز به هم ضرب شده، میشه مشتق این نسبت به این در این، بعد علاوه مشتق این نسبت به این در این. پس من میتونم بنویسم روند ای آی. خیلی مهمه این صحبتی که میکنم، یه خورده حوصله بکنید. به روند xk در ای جی رابطه بسیار قشنگی به دست خواهیم آورد، از اون رابطه‌هایی که نقش خیلی مهمی داره در تئوری نسبیت. خب داریم کریستوفل سیمبل رو ربط میدیم به جی ها، متریک ها. علاوه ای آی سر جاش میمونه، مشتق ای جی ایکس کی. درسته؟ خب این ای جی سر جاش میمونه، مشتق ای آی به ایکس کی میشه چی؟ کریستوفل سیمبل. درسته؟ مشتق ای آی به ایکس کی که میشه گاما آی کی. خب اینجا مثلا میذاریم یه چیزی ام فرضاً، درسته؟ ضرب در چی؟ ای ام. درسته؟ این میشه این ای جی هم سر جای خودش. تعریف چیه؟ این چیه؟ کریستوفل سیمبل.
سه تا کامپوننت داره هر کدوم از اینا. این در فضای سه بعدی. خیلی خوب. و علاوه ای چیه؟ ای جی به ایکس کی مشتقش. بازم کریستوفل سیمبل. پس می‌نویسم کریستوفل سیمبل. حالا می‌نویسم جی کی چون صورت جی مخرج کی. اینو می‌نویسم مثلا چی؟ بازم می‌نویسم ام. هیچ فرقی نمی‌کنه. ضرب در ای ام. چرا؟ چون این امی که اینجاست فقط شمارنده است. انیستن سامشن نقشی نداره. میتونم بزنم ان آی جی هچ تا اونجایی که آی و جی و آی رو استفاده نکنم، اینا که پایینشه استفاده نکنم، کو آی و کی و آی جی و کی استفاده نکنم، هر چیزی میتونم بنویسم. آلفا بتا کنم. درست شد؟ بذارید هم دیگه این پرانتزم پاک کنم. خب حالا اجازه ببینید چقدر قشنگ‌تر شد. این شد گاما ام آی کی. ای ام ضرب در ای جی میشه چی؟ متریک تا ام جی. درسته؟ و علاوه ام سر جاش این ببریم اونور گاما ام جی کی که عدده. ای آی ضرب در این میشه چی؟ میشه باز متریک تا آی ام. درست شد؟ این شد چی؟ این شد مشتق جی آی جی مشتق در جهت کی مثلا. درست شد؟ حالا چیز قشنگی میاد. اینو من پاک میکنم. اوپس. بد نیست. اینو توضیح میدم. ببینید آی جی پایین کی. درسته؟ آی جی پایین کی. خیلی دقت کنید اولی آی دومی جی. آی جی اولی آی دومی جی. این کی من هست درسته؟ برای اینکه حفظش بکنیم. البته اینو لازم نیست حفظ کنیم واسه اینکه میخوام ازش استفاده بکنم. درسته؟ جی من وقتی این آی هست اولی، جی من جی هست دومی. وقتی که جی هست این یعنی از این استفاده این باقی میمونه آی. درسته؟ وقتی که جی هست کی باقی میمونه. درسته؟ پس آی کی جی کی ام جی آی ام. حالا از این قاعده استفاده میکنم میام اینو بنویسم روند جی آی کی. خب از من نباید چرا این کارو میکنم؟ برای اینکه حفظم. خب برای اینکه میخوام اون رابطه رو به دست بیارم. بازی کردیم با اینا میدونیم اینه. چرا ممکن است چرا آی کی بنویسم. خب حالا متوجه میشید. بره روند ایکس جی مثلا که قاطی نشه با بالا. یه دونه هم روند جی جی کی به روند اکس برای اینکه این دوتا قاطی نشه اکس آی. اینا رو من می‌نویسم. حالا چطور می‌نویسم؟ طبق همین قاعده‌ای که اینجا هست. میدونم که همه اینا هست گاما ضرب در جی به علاوه گاما ضرب در جی. من تا فقط باید دارن ایندکساشو تعیین کنم بر اساس قاعده‌ای که اینجا هست. همه اینا اینو داره ام رو داره. بازم اینجا ام می‌نویسم. درسته؟ ام خب این یک. دوم نمیدونم پایینی ها آی کی جی آی جی. دومی جی کی یعنی دومی در این میشه کی جی. درسته؟ بعد این وقتی که آی کی هست این جی هست. وقتی که یعنی آی کی هست جی هست. پس وقتی که آی جی هست این کی. یعنی وقتی که جی کی هست یعنی جی کی هست آی باقی میمونه. وقتی که در این مورد کی جی هست آی باقی میمونه. نمیشه آی. درسته؟ در مورد اینه گاما امشو می نویسم جی فعلا ام و علاوه گاما ام جی امشو می نویسم. ولی این برعکس آی کی هست آی کی میشه جی آی. جی کی هست جی کی میشه کی آی.
خب بعد میمونه جی ها. وقتی که آی کی هست جی میاد اینجا، پس وقتی که جی آی هست کی میاد اینجا. وقتی که جی کی هست آی میمونه، وقتی جی کی هست آی میمونه، وقتی که کی آی هست جی میمونه. همیشه اینجا باشه. خیلی ساده. نه باید تمرکز داشته باشه. حالا اگه دقت بکنید شما اینجا دارید آی جی امکان، درسته؟ آی جی امکان رو اینجا هم داریم، فقط اینجا آی جی اینجا جی آی. الان ثابت کردیم که این دوتا رو میتونیم جا به جا بکنیم، سیمتریکه، درسته؟ جی امکان جی امکان، درسته؟ پس این جمله همین جمله است. حالا نگاه بکنید کی جی ام آی، کی جی ام آی، کی جی رو عوض بکنید اینم عوض بکنید، تغییر نمیکنه، درسته؟ چون اندیسه داره چیز میکنه. پس این همین. پس بیاید یه کار بکنید، این رابطه رو دو طرفش رو منفیش بکنیم، حالا اینا رو با هم دیگه جمعش بکنیم. فقط این رابطه رو به طرفش رو منفی ضرب کرد. درست؟ حالا اینا با هم دیگه جمعش بکنیم. آی جی ام کی با این جمع بشه آی کی ام جی آی کی ام آی کی ام جی آی کی ام جی منفی مثبت، این با این میره. جی کی آی ام با این میره، بس اینم با این میره، حذف میشن. میمونه دو تا اینم عین هم، درسته؟ پس من یه رابطه به دست آوردم. رابطه به دست آوردم که این به علاوه این منهای این مساویه با چیه؟ درسته؟ ولی این دوتا با هم مساویه. آی جی فقط جاش عوض کرده. پس من بنویسم دو تا، این ور بنویسم دو تا گاما ام آی جی جی ام کا، درسته؟ میشه این به علاوه این مساوی است با چی؟ مساوی است با این به علاوه این منهای این مساوی است با این. اول بنویسم روند جی آی کی، از این من اولی رو بنویسم، ببخشید خواهید دید چرا میگم. بنویسم جی کی روند اکس آی، میشه این به علاوه این. پس این من حذف کنم که جا باشه. بعد به علاوه این روند جی آی کی روند اکس کی اکس جی، ببخشید این، پس اینم رفت. منهای این منهای روند جی آی جی روند اکس کی. فعلا دورش کادر نمیذارم چون ناتمام، ولی فقط خواستم بگم که یه رابطه بسیار قشنگی رو فعلا به دست آوردیم. خب هدف من از این همه ادا و اطوار در آوردن اینه که اینو بر حسب متریک ها برسید. نگاه کنید این کریستوفل سیمبل منه، بقیه‌اش چیه؟ همش متریک ها هستن. خب پس میذارم کنار بگم، من میگم طرفین اینو معادله رو به دو تقسیم میکنم، درسته؟ پس این دو میره، خب این میشه یک دوم، این تا اینجا. بعد اینورس اینو پیدا میکنم، طرفینش رو به ایش ضرب میکنم. پس می‌نویسم گاما ام آی جی سر جاشه جی ام کا ضرب در جی ان مثلا بنویسم کا، بنویسم پی، خب مساوی میشه با یک دوم همین صحبت هایی که هست. خب طرفین ما دوم جی کاپه در روند جی. حالا نگاه بکنید حفظ کردنش به علاوه روند جی منهای روند جی. اینجا خواهید نوشت روند اکس آی، اینجا خواهید نوشت روند اکس جی، نگاه کن آی جی، اینجا خواهیم نوشت روند اکس کی. خب
روند XK. حالا اینو نگاه بکنید صورت ها. وقتی که این آی هست چی میمونه؟ جی و کی میمونه. این هست جی کی. وقتی که جی هست آی کی میمونه. وقتی کی هست آی جی میمونه. این میشه این برای حفظ کردنش. این میشه چی؟ این میشه دلتای کی با کی میره میشه ام میشه پی روی پی ام. درسته؟ دلتای پی ام کی با کی میره دلتای پی ام. خب اگه دلتای پی ام باشه این وقتی یکه که ام و پی با هم چی باشه؟ مساوی باشه. یعنی این ام با این ام انیستنس سامیشن داره. درسته؟ پس نتیجه میتونم به جای همه اینا خب بردارم چی؟ این ام رو بنویسم چی؟ پی. یعنی برم بنویسم پی یه همه اینو چی؟ حذفش میکنیم. پس رابطه ای که به دست آوردیم شد گاما پی آی جی. درسته؟ اینو پاکش بکنیم. خب حالا بیاییم اینجا میگیم که کریستوفل سیمبل ما هست یک دومه. اینو بذاریم کنار. این جی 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 ولی مشتقای جی هستن نه خود جی ها. این چیه؟ این اینورس متریک ما هست. چرا؟ چون رفت بالا دیگه کنتراواریانت شد. گاما پی آی جی هست یک دوم جی اینورسش ضرب در چی؟ مشتق اینا. حفظ کردنش این آی جی روند اکس آی روند اکس جی. این که میمونه روند کی اکس کی. خب این طرف جی ها هستن صورت که حدی که آی هست بقیهش از اون ستا میشه جی کی جی آی کی کی آی جی. درسته؟ فقط این یاد باشه که این چیه؟ این منفیه و اون دوتای دیگه چیه؟ مثبت هستن. من یه خورده با این راحت نیستم با این کی پی. بذار ببینم اونو درست می‌نویسم یا نه. با این پی به نظرم میاد درسته چون کی که اونجا هست شاید یه جایی اشتباه شد ولی خب فکرم درست. خیلی الان باز راجع بهش یه خود بیشتر فکر میکنم بگم که چی هست. فعلا تا اینجا ما تونستیم کریستوفل سیمبل خودمونو بر حسب چی؟ بر حسب متریک های خودمون اون چیزی که مهمه چیه؟ متریک ما به دست آوردن برامون راحت. بر اساس چی؟ کواریانت. متریسا که صحبت کردیم کواریانت بیسیس ها. حالا چی؟ مشتقاش رو مطالعه میکنیم و مجموعه این به ما تعریف چیز میده؟ کریستوفل سیمبل. خیلی گفتم که کریستوفل سیمبل تانسور نیست. ادعا کردیم. هنوزم ادعا میکنیم. این که تانسوره. این تانسوره. این تانسوره. اینم تانسوره. با این که اصلا مشکلی نداره. تانسوره. ولی اینا مشتق تانسور هستن. مشتق تانسور اگه تانسور باشه این تانسور این تانسور این تانسور جمعشون تانسور به این تانسور اینا باید تانسور بشه. پس اگه این تانسور نیست معنیش چیه؟ این که تانسوره. پس اینا نباید تانسور باشه. این چیزی که جلسه بعد نشون خواهیم داد که مشتق یک تانسور نیست. مشتقی که ما بهش عادت داریم تا حالا استفاده کردیم. چه مشتق این تانسور رنگ 2 متریک، چه مشتق این تانسور رنگ 1 که چه کواریانت بیس ما باشه. چی هستن؟ اینا تانسور نیستن. اگه تانسور بودن این تانسور میشه ولی ثابت خواهیم کرد. پس این تعریف چیه؟ گاما هست. خب تعریف کریستوفل سیمبل هست. خیلی راحت شد دیگه. این کریستوفل سیمبلی که خیلی برای ما مهمه از اینجا مسیری که حرکت میکنه در حین مسیر دائم ای ها تغییر میکنه برای ما. درسته؟ برای اینکه مطالعه بکنیم یعنی چی؟ یعنی کریستوفل سیمبل تغییر میکنه
نتیجه کریستوفل سیمبولی که داریم نتیجه نقش خیلی بنیادی بازی می‌کنه. ولی الان اون بر اساس چی می‌نویسیم؟ با وجودی که رابطه خیلی پیچیده است، ولی بر اساس چی؟ متریک ها می‌نویسیم. خیلی حالا اجازه بدید که ببینم که قبل از اینکه برم ثابت کنم که مشتق تانسور به این طریقی که ما مشتق رو تعریف کردیم تانسور نیست، همین الانش هم میتونیم ثابت بکنیم که این تانسور نیست طبق تعریفی که داریم. اجازه بدید بریم من اونم ثابت بکنم که این جلسه چی بشه؟ تموم بشه. ثابت بکنم که این تانسور نیست با توجه به همون صحبتایی که کردیم. یعنی چی؟ یعنی گفتیم که اگه این من بنویسم K پریم I پریم J پریم از این بخواد به این ترانسفورم بشه مثل این حالت، حالا خیلی شبیه اینه، اگه چنین رابطه‌ای درش صدق بکنه خواهیم گفتش کریستوفل سیمبل چیه؟ تانسور. یعنی اینجا بنویسیم گاما K پریم I پریم J پریم گاما K I J. اگه اینا درست باشه ما خواهیم گفت تانسور، اگه نباشه ثابت خواهد شد که چی؟ تانسور نیست. الان بریم ببینیم که میتونیم این کار بکنیم یا نه. اینا رو من دیگه لازم ندارم، اینا رو زیادی پاکش بکنیم. آره درست هیچ مشکلی تا اینجا نیست. مهم بود که این رابطه رو به دست آوریم بعدش ازش استفاده خواهیم کرد. خب طبق تعریف گاما K پرایم I پرایم J پرایم اونجا اگه دقت بکنید هست روند E I پرایم روند X J پرایم E K پرایم. خب کنتراواریانت رفت بالا. گوشه رو نگاه بکنید. خب اینو من میتونم بنویسم روند X J پرایم E I پرایم رو طبق اون تبدیلات ما میتونیم بنویسیم E I J I پرایم. این از این اینجا E I پرایم گذاشتم E I J I پرایم ضرب در E K پرایم. درست شد؟ حالا اینو مشتق اولی در دومی و دومی در اولی طبق معمول میشه روند E I پرایم روند X J پرایم. نه این دی I پرایم نیست، I ببخشید این I E I در J I پرایم به علاوه مشتق دومی در اولی که میشه E I روند J I پرایم I پرایم به روند X J پرایم. خب بعد همه اینا این شد فقط اینجا، همه اینا ضرب در چی میشه؟ ضرب در E K پرایم. درست؟ حالا این بازم ساده ترش میتونیم بکنیم. میخوام این قسمت از پرایم ها بیام بیرون. میشه روند E I این روند X J پرایم ها میتونم بنویسم روند X J به روند X J پرایم. درسته؟ باید هست میشه درسته؟ میشه این ضرب در J I پرایم. این جی ها کوچیکم با اون جی های چیز قاطی نکنم. اینم از این به علاوه E I روند J I پرایم روند X J پرایم همه اینا دوباره ضرب در چی میشه؟ E K پرایم. E K پرایم هم میتونیم بنویسیم E K J K پرایم K. درسته؟ تمام همون تعریف. حالا اگه دقت بکنید چی هست؟ این چیزی نیست منهای J پرایم. درسته؟ J پرایم. این هم که J I پرایم سر جای خودش.
آی پرایم. ولی این چیه؟ این کریستوفل سیمبل تعریفشه دیگه، درسته؟ پس به جای میتونم بنویسم گاما آی جی مثلا ام، یه دونم ای امشو میارم اینجا بنویسم، درسته؟ تعریف چیز دیگه، تعریف کریستوفل سیمبل که با همون صحبت هایی کردیم. این میشه اینجا ها و علاوه ای آی رونده ای آی رو میارم میشه خود بذار باشه فعلا شروع نکنم من. جی آی آی پرایم رونده اکس جی پرایم، همه اینا ضرب در ای کی جی کی پرایم کی. درست؟ اول اجازه بدید که این جی کی پرایم کی رو بیارم توی پرانتز ها و اجازه بدید که مثلا همینجا بنویسم ها، بنویسم جی کی پرایم کی و اینجا هم جی کی پرایم کی رو بیارم تو و ای کی رو بیارم بیرون، نتیجه میمونه ای کی. درست؟ جی کی پرایم کی رو آوردم تو. درست شد؟ خیلی حالا یه خورده با ایندکس ها بازی خواهیم کرد. این گاما ام آی جی خب میشه اینو اول می نویسم زیاد فرق میکنه جی آی آی پرایم، بعد اینو می نویسم جی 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 پرایم، حالا سومی رو می نویسم جی کی پرایم کی ای ام. خب اینجا دارم ای آی بود ای ام دارم. خیلی خوب یه دونم ای کا اینجا دارم، درسته؟ ای کا میارم تو، پس اون ای کا رو میارم تو، پس میشه ای ام ای کا کی، ببخشید درسته؟ پس این آوردم اینجا، پس این تموم شد و علاوه ای آی ای کا رو آوردم شین می نویسم، پرانتز رو حذف کردم، روند جی آی آی پرایم روند اکس جی پرایم جی کی پرایم کی. درست شد؟ خیلی تا اینجا و مصرف سر نره من چیز جالبی به دست میاد آخرش. نگاه کنم حالا بریم اینجا. ای ام در ای کی میشه چی؟ این میشه دلتا کی امو، درسته؟ دلتا کی امو. دلتا کی امو روی این عمل بکنه، روی این قسمت وقتی غیر صفر هست که کی و ام مساوی یک باشه، مساوی باشن، کی و ام با هم مساوی باشن، یعنی این کی و ام مساوی باشه. پس همین کارم میکنم، پس می‌نویسم کی آی جی به جای ام کی گذاشتم، این میشه یک دیگه، درسته؟ بعد میشه جی آی آی پرایم جی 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 پرایم جی کی پرایم کی، درسته؟ اینم که شد چی؟ یک، درسته؟ به جای کی و ام ام چی؟ کی گذاشتم، دلتا ام چی شد؟ این شد این رابطه و علاوه اینجا ای آی ای کی. خب ای آی ای کی میشه چی؟ دلتا کی آی. دلتا کی آی رو اینجا می‌نویسم، درست؟ بعد میشه روند جی آی آی پرایم آی آی پرایم به روند اکس جی پرایم. اینه که دلتا نوشتم، اینم میشه چی؟ جی کی پرایم کی. درست شد؟ الان کاری که کردم اینو نوشتم دلتا کی آی، بقیه همونجوری که میگه هست نوشتم. خب اینم از این. خب اینو بذاریم سر جاش بمونه، کاری نداره. میایم اینجا، این میگه که کی و آی باید با هم مساوی باشن دیگه، درسته؟ پس من میتونم اینو بنویسم چی؟ به جای کی آی بنویسم یا به جای آی کی بنویسم، درسته؟ کی و آی باید با هم چی باشه؟ مساوی باشه. حالا
زیاد مهم نیست، بذارم اینجا بمونه، ساده ترش میشه کرد. ولی خب یه از این مشتقه که آی پریم هست، روند اکس به روند اکس آی به روند اکس آی پریم هست، یه هم نسبت به جی پریم مشتق میگه. یعنی در حقیقت میتونم بنویسم جی آی پریم جی پریم، درسته؟ با یه جی پریم هم اینم زیاد کاری نداره. ولی اگه دقت بکنید این رابطه رو با این رابطه مقایسه بکنید، اگه تانسور بود میشد چی؟ اگه این تانسور به جای این شما همون ت رو بذارید، اگه تانسور بود باید k i j می اومده، k پرایم باید بالا بیاد با k، i پرایم و j پرایم پایین باشه با i j. از تا اینجاش درسته. اگه این مساوی این بود یعنی چی؟ یعنی اینه، یعنی این سیمبل ما تانسور هست، چون دقیقاً طبق قانون تانسورها ترانسفورم شد. ولی نیست. چرا؟ چون یه چیزی اینجا یه چیزی اینجا شروع کرده. وجود این باعث میشه که این مساوی این نشه. یعنی چی؟ یعنی گاما k i j یا هر چی not تانسور. تموم شد. حالا این هر چیه فعلا مهم نیست، بعداً راجع بهش صحبت کنیم که وقتمون تلف می‌کنیم باید راجع بهش صحبت کنیم. درست شد؟ فقط می‌خواستم ثابت بکنم که این مساوی این نیست. اگه این مساوی فقط این بود که میشه دقیقاً همون یه دونه آبجکتی که رنگ 3 هست، یکی بالا دو تا پایین، دقیقاً مساوی در پرایم هست. ها ترانسفورمیشنش چیه؟ به حالت طبق اون قانونی که هست. این آبجکت میشه چی؟ تانسور. ولی نیست. این مساوی این نیست. یه چیزی اضافه اومده. یه چیزی اضافه خراب کرده کارا. چجوری خراب کرده؟ یه قانون دیگه ست نمیکنه. چون ست نمیکنه چیه؟ تانسور نیست. کریستوفل سیمبل ما چی هست؟ فقط سیمبل. فقط ماتریس هرچی. به درد ما نمیخوره به عنوان تانسور ازش استفاده کنیم. و به خاطر همین هم هست که اونجا هم که من تعریفشو نوشتم بر حسب جی ها مشتقاش اینا، خب یه طرف که متریک ما بود، حالا اینورسش تانسوره، ولی مشتقاش چیه؟ وجود داره. پس بنابراین اگه تانسور نیست یعنی مشتقا تانسور نیست. ولی این فقط بازم به صورت بی ادعاست، به صورت ریاضی باید ثابتش بکنیم که این دیگه میشه جلسه بعدی ما. نشد؟ این میشه جلسه بعدی و هدف این جلسه این بود که یک با کریستوفل سیمبل آشنا بشید. قبلا هم آشنا بودیم، الان بهتر دیدیم که به درد چی میخوره؟ به درد مطالعه ژئودزیک ما میخورد. درسته؟ به درد مطالعه مسیری رو میخوره که یه موجودی در میدان گرانشی جابجا میشه، تغییر میشه. برای توصیف اون معادلش توش چی بود؟ کریستوفل سیمبل. حالا مفهوم کریستوفل سیمبل بر اساس چی تعریف شد؟ بر اساس متریکا. متریکا بر اساس چی؟ کواریانت بیسیس های ما. الان نقش کوردینیتو در مطالعه اون مسیر که من مطالعه کنم یا شما مطالعه کنید الان باید دیگه واضح باشه و به خاطر همین کوردینیت ها هست که این نقش بازی میکنه. چون اگه کوردینیت من کارتزیان باشه، سطح من صاف باشه، فلت باشه، این کرو نداشته باشه، کروچر نداشته، انحنا نداشته باشه، کروچر اینا صفره. پس در جایی که اینا صفر نیستن یا کوردینیت من کارتزیان نیست و قابل تبدیل شدن به کارتزیان نیست، مثلا انحنا داره، درسته؟ یا انحنا نداره، سطح صافه فرضاً، ولی کوردینیتی که استفاده کردم کوردینیت کارتزیان نیست، نمیتونه صفر باشه. ولی خب اینا رو بعداً چی با هم دیگه صحبت میکنیم. نقش کریستوفل سیمبل رو فعلا تا اینقدر کافیه که در معادله حرکت، معادله شتاب دیدید ما با هم چی نقشش اونجا دیدیم. تعریفش هم به این شکله. ارتباط دادیم به چی؟ متریکا. خب خیلی مهمه. جلسه دیگه که با هم باشیم من راجع به مشتق ای صحبت خواهم کرد که ببینیم تانسور هست یا نه و اگه نیست که نیست گفتیم ادعا کردیم چطوری میتونیم باهاش بازی بکنیم که تانسور چجور مشتق ها میتونیم تعریف بکنیم.
که اون تانسور بشه، یا مشتق جی متریک ما که تانسور نیست و ثابت خواهیم کرد چیکار بکنیم که اون مشتق تانسور باشه. چرا؟ چون خیلی نقش بازی میکنه در مطالعات ما مشتق متریک من از یه نقطه به یه نقطه دیگه وقتی که انحنا داشته باشه سطح من مانیفولد من چیه؟ تغییر میکنه. مشتق متریک من چیه؟ یه چیزیه وجود داره. پس باید چی؟ اگه تانسور نباشه در معادله نمیتونم استفاده کنم و یه کاری بکنم مشتق رو درست درک کنم. این مشتق اسمش چی میذارن؟ covariant ریلیتیو. خب این مشتق رو اسمشو گذاشتن covariant ریلیتیو. نه مشتق معمولی نیست، فرق داره. این مشتقی که ما استفاده کردیم تا حالا تو صحبت همون مشتقی که در دبیرستان یاد گرفتیم، ولی این یه مشتق جدیدیه، یه مشتق جدیدیه که اسمش میذاره کواریانت. چرا کواریانت میگن؟ باز برمیگرده به همین صحبت ها که کلمه کواریانت بابت چی است. کواریانس انیشتین میاره مطرح میکنه که قوانینی که در این کوردینیت و در این کوردینیت بخوایم صحبت بکنیم قوانین یکسان ورییشنی که داریم هم ورییشن. ولی خب کوواریانت لوز بهش میگیم یا کوواریانس میگه. مثلا انیشتین کلمه کوواریانس رو کار میکنه. برای جلسه دیگه وارد این بحث زیبا خواهیم شد و نهایتا این که اینو ما یه جوری ربط خواهیم داد به یه پارامتر دیگه که نهایتا چیه؟ این چه که تغییر میکنه وقتی سطح من انحنا داره به انحنای سطح ربط خواهیم داد. این خیلی مهمه. ها یه تانسور جدیدی تعریف خواهیم کرد و اینو ربط خواهیم داد به اون تانسور. دیگه تانسور خواهد شد. به کدوم تانسور؟ تانسور انحنا. چرا؟ چون وقتی که انحنا نباشیم که دیگه نقشی نداره و انحنا باشه نقش داره. پس ربط خواهیم داد چی؟ به انحنا. با توجه به تعریفی هم که اینجا خواهیم کرد. امیدوارم خسته نشده باشه. من نیستم، لذتم بردم که خدمت شما بودم. امیدوارم روز و وقت خوبی داشته باشید. مواظب خودتون باشید.